اوه چه به موقع رسیدی. ببین داره قول میزنه لیلا. حالا بریم سراغ کامنت دوستان که گفتن چرا بچه دار نشد. این کند گریه که من کفش ندارم در پای، آن کند ناله که کی چادر و تنبان برسد. آمدم که سر نهم، عشق تو را به سر دهم. ببین عشق تو را به سر نهم. برای سیب زمینی چه آهنگای عاشقانه ای میخونه؟ خب خوب است. ببینم چند بار زنگ زدی گفتی چه شکلی بگیرم چه مدلی بگیرم. نوشته بودی سیب زمینی گرد کوچک. حتما خدا این سیب زمینی مثلا الان این گرد محسوب میشود یا نمیشود؟ این سیب زمینی گرد کوچک محسوب میشود یا نه؟ حالا مثلا این چی؟ گفتم چه نکته مهمه؟ گفتی نکته های زیادی مهمه. گفتی که سبز نباشه. آره گفتم 100% سبز نباشه. این سبز نیست دیگه، زرد. درسته؟ بله عالیه. این از ایناست. 2 مدله؟ بله با اجازهتون 2 مدله. چون اول اینا رو خریدم. چند جا رفتی خرید؟ آره خب داشتم یه سری خرید میکردم. اول اینا رو خریدم، بعد رفتم یه جا دیگه دیدم اینام داره، بعد نگاه بکنید دیدم نه این انگار قشنگتره بهتره. 2 مدل خریدی. آره ولی اینم بد نیست، فقط یه مقدار پوستش همچین چیزتره. خب حالا همه اینا رو من باید بشورم؟ بایدی نیست، میخوای من بشورم؟ نه میشورم همه رو میشورم و میذارم رو گاز بپرم. میگن کار رو که کرد؟ آن که تمام کرد، ما که رفتیم خرید کردیم، حالا دیگه بذار بشوریم و همه چی به نام خودمون باشه دیگه، انجامش کامل باشه. اینم نمکش. البته قاشق سومه دیگه، من دیدم اونجا هم ریختم. آره دیگه ریختم دیگه، مقداری نمک ریختم دیگه. الان روشنش کنیم و گازشو بگیریم بریم. سلام چطورین؟ امیدوارم که خوب باشین. سیب زمینی ها رو گذاشتیم روی گاز بپزه، گفتم بیام باهاتون سلام کنم. امروز میخوام یه مدل پیتزا براتون درست کنم که احتیاج به هیچ خمیری نداره، خیلی راحت فوری و فوتی میتونید آمادش کنید. باید از این ور بیایی ببینیم. میام هستی بالکن عبدالله داره سرک میکشه، ببین من دارم چیکار میکنم. خیلی آسونه. البته اگر دستور خمیر پیتزا بخواین، یعنی یه خمیری که خیلی خوشمزه، نرم و ترد، این دوتا رو کنار هم داشته باشه و وقتی که باش پیتزا میپزین خمیر نشه و یه جواب. سلام دوستان. سلام خوش اومدید. آره اون خمیری که شما میپوشیدین جفتمون. آره ست کردیم. اون خمیری که لیلا جان میگه اصلا یه چیز دیگه است. من خوردم. میدونم چیه. دستورش رو با خیال خیلی راحت درست کنید، یعنی خاطر جمع باشین. جوابی که میگیرین 100% عالی در میاد. لینکش رو توی کامنت اول براتون میذارم، حتما بهش سر بزنید. فکر کنم الان حدوداً 200,000 تا بازدید خورده. کامنت های خیلی مثبتی زیرش گذاشته شده، دوستان درست کردن و خیلی راحت بودن. آموزش سس مارینارا رو براتون گذاشته بودم، خوشمزه ترین سسی که میتونید باهاش پیتزا درست کنید. تو پیتزا یه دونه خمیرش مهمه، یه دونه هم سسش مهمه. آموزش جفتش رو براتون گذاشتم، اگر میخواید به اون سبک درست کنید این دوتا ویدیو رو آخر همین ویدیو براتون پیشنهادی میذارم، اون دوتا رو هم حتما ببینید. ولی اما اگر هوس یه پیتزایی کردین که میخواین نیم ساعت جمعش بکنید، پیتزایی که امروز براتون درست میکنم رو امتحان کنید. پیتزاش چجوریه؟ آخه گفتی سیب زمینی، پس پیتزای سیب زمینیه؟ نه پیتزای سیب زمینی نیست، پیتزای بدون خمیره، پیتزای فوری فوتیه. یه نکته دیگه هم که امروز میخوایم تو ویدیو بهش بپردازیم، چند بار دوستان از ما سوال کرده بودن که چرا یه دونه بچه آوردین؟ چرا بیشتر نیاوردین؟ یه دونه کمه؟ از این حرفا امروز میخوایم توی این ویدیو بهش جواب بدیم. اول بریم شروع کنیم غذا رو درست کردن که دیر نشه. در خلال ویدیو این رو هم براتون توضیح میدیم. اینا همه میپرسن البته، یعنی یه نفر که رد میشم مثلا یه دفعه یه ثانیه باد یه سلام علیک کرده باشه، چرا یه دونه بچه داری؟ یه دونه بچه داری؟ آره. چرا یه دونه داری؟ خب آره چرا یه دونه داری؟ تو همون ثانیه اولم این سوال پرسیدم. دقیقاً سوالی که هر روز از من اینجا بیرونم که میرم با افراد جدیدم آشنا میشم میگن که چرا یه دونه داری؟ آره ترکیه یا از ایرانی ها هم حتی بیشتر میپرسن. من مواظب خودم باشم لیلا. الان اومدم اینجوری یه لحظه
تکون بخورم دیدم که قشنگ میشدم بهت بزنم. تازه این زنجیر شما کوتاه هم ولی تا جایی که کردین. تونستم کوتاه کردم. آره تو کوتاه ترین حالت ممکنشه، ولی بازم ماشاءالله به قدش. بهت میزنم هر روز. یه ظرف میخوایم که توش پیتزامون رو درست کنیم. حالا اگه از این منم مثل ماه اون پشت. من این انتخاب کردم، سایزش خیلی مناسبه، یه چیزی باشه که تو فر نشکنه. تو سینی فرتون هم میتونید درست کنید. کف اینو یه مقداری روغن زیتون میریزیم، سیب زمینیامون هم پخته، خاموشش کردم. نپاشه ببین نه. قشنگ بکش تا دورش هم بره. دوستان عزیزان قشنگ میکشیم تا دورش هم. قشنگ یه دور از این ور، یه دورم از این ور. الان باید سیب زمینیامون رو بچینیم توی دیس. پوستشو نباید بکنی؟ مگه تمیز نشستی؟ چرا؟ تمیز شستم. دارم میگه بپرسم که خودت تمیز آره شستی؟ به خدا تمیز شد. خودت بیا نگاه کن دیگه ببین روی این چی مونده. آدم عکسشو میتونه توش ببینه. خدای نگاه کن سیب زمینی رو. من خودم اینجوری نمیشورم که این سیب زمینی رو شستم. خیلی تمیز شستم. واقعا؟ آره. ببینم. آره وای چقدر داغه. پس با پوست. با پوست داره، باید با پوست باشه. چه کار کنم الان اینو اینجوری وایس؟ آره بچینیشون کنار هم. همین؟ همین. جدی؟ اوش داغه. میچینیم کنار هم دیگه. خودتو نسوزونی امروز. داغه. بابا اینم ها نگاه کن. یه چنگال بده. خب چه کاریه؟ ای بعد میدونم هر یه دونه برای میگیم داغه. داغه. اینم از خمیرمون با سیب زمینی درستش کردیم. کامل اینو فرشش میکنیم. یه مقدارم کناراش لبه داره. همه جوش روغن زده. داری پخشش میکنی؟ آره دیگه گفتم یه همه جای زدیم. این همه باید بذاریم داخل فر تا این سیب زمینی یه حالت برشته‌ای به خودش بگیره. دیگه چند دقیقه‌ش رو نمیدونم چون بستگی به دمای فرتون داره. بذارید این خودش رو بگیره، روغن بره به خورد سیب زمینی حالت ترد پیدا کنه. سیب زمینی ها رو گذاشتیم بپزه، یعنی پخته، گذاشتیم مرحله دومش که میخواد برشته بشه. حالا بریم سراغ کامنت دوستان که گفتن چرا بچه دار نشدین. این کامنت هایی که من میخوندم یاد اون اول ازدواجمون افتادم. حالا بعضی از دوستان میدونن، بعضی هم جدیدن به جمعمون پیوستن. این واحد بالایی خونه مادر شوهرم بود. هر روز صبح برای ما نون تازه میگرفت میآورد، حالا سنگک باشه، لواش باشه، بربری باشه و اینها. بعد این نون تازه رو که می آورد در میزد میگرفتم ازش، بهش میگفتم مامان بیا تو، میگفت نه نمیام تو، فقط یه چیزی، با یه لبخند خاصی هم میگفت دوستان من مادر شوهرم خیلی بامزه است، نمیدونم تو ویدیو دیدینش یا نه. بعد میگفتش که بچه ندارین؟ من دفعه اول که بهم گفت فکر کردم اشتباه شنیدم، گفتم چی؟ گفت بچه ندارین؟ گفتم نه ندارین. تازه دوزاریم افتاد که داره چی میگه و چی داره میپرسه و اینا. گفتم نه مامان نداریم. فکر کردم همون یه بار پرسیده. فرداش پس اون فرداش هر روز صبح که نون می آورد بلا استثناء این سوال رو میپرسید. منم این خندم گرفته بود، گفتم مامان مگه اینجا بقالیه مثلا اگر دیروز نداشتیم یا امروز نداشتیم فردا موجود میکنیم، فردا میاریم. میخندید. بعد دیگه از اون روز به بعد دیگه شده بود دستمایه طنز. مامان بنده خدایی میگه بچه ندارین، ما هم میگفتیم که نه تموم شده امروز، فردا میاریم، فردا موجود میکنیم. بعد نکته جالبش اینجا بودش که نگار که به دنیا اومد تو بیمارستان این بچه رو قشنگ قنداق پیچ کرده بود پرستار.
از در که آورد تو گذاشت تو بغل من، انگار که مادر شوهرم قنداق کرده بودن، آورده بودن داده بودن به من. این افتادم که نگار به دنیا اومد و بردیم خونه. بعد اون موقع که پایین خونه بابا اینا بودیم، بعد خب مامان خیلی دوست داشت دیگه، همش نگار دوست داشت ببوستش. بعدم خب بوسش هم میکرد ولی یه دونه دوتا بهش نمیچسبید، خیلی میخواست ماچش کنه. مامانت دیگه در حد خوردن با نگار برمی‌داشت. آره. بعد مثلا ما هم که از دکترها شنیده بودیم مثلا بچه رو زیاد نبوسید و فلان اینا، خلاصه کاری ندارم، مامان نمیتونست نبوسه که، اصلا نمیتونه جلو خودش رو نگه داره. برمی داشت میبرد یه گوشه ای، بعد شروع میکرد بوسش کردن، بوس کردن نگار. البته میگم بوس میکرد، بازم بوس بیشتر میخواست بکنه دیگه. خلاصه اما نکتهش این بود که بابا خدا خیرش بده انقدر تو خونه آینه کار گذاشته بود هیچ جا در امان نبودی. یعنی یه جا قایمکی میخواستی مثلا بچه رو بوس کنی، بالاخره یه دونه از آینه ها میافتاد جایی که شما لو بری. و مامان رقیه همیشه وقتی نگار رو بوس میکرد ما میدیدیمش، میگفتیم مامان داریم از تو آینه میبینیم. لو میرفت. فکر میکرد قایمکی داره ماچش میکنه دیگه، نمیدونست تو آینه داره دیده میشه. آره بابا حسین آخه هر جا رسیده بود آینه گذاشته بود دیگه، خونه خیلی آینه کاری بود واسه خودش. بعد خیلی بامزه بود اینا، خیلی دوست داشتن. خب نوه اولشون بودش، مامان ناهید هم نوه اولش بله بود. نگار هر دو طرف نوه اوله. آره نوه اول بود و خلاصه روزای خیلی شیرینی بود، روزای خیلی قشنگی بود. فقط شبا نمیخوابید. شبای خیلی سختی بود. روزای شیرینی بود. و خب واقعا که گفتش لیلا جان شبا نمیخوابید نگار، نکتهش این بود که خب من اون موقع سر کار که میرفتم تقریبا 5 صبح بیدار میشدم، 5 و 5 دقیقه دقیقا یادمه که موبایلم زنگ میخورد. و شما تصور کنید که یه دفعه بچه نمیخوابید دیگه و یه وقتایی کاری نداشت، فقط نمیخوابید. آره یه وقتایی مثلا بالاخره مامانش خسته میشد و خوابش میبرد و اینا، بعد من بالاخره حواسم بود، یعنی واقعا بعضی وقتا میلی 2 ساعت میخوابیدم بعد پا میشدم میرفتم سر کار. ولی روزای باحالی بود، خیلی قشنگ بود. هر چی بهش فکر میکنیم بیشتر شیرینیش و مزهش زیر زبونمون میاد. خودم کردم نتیجه نرسید. زیتونم داریم. این زیتونا رو من حلقه کردم. این پنیرها رو من صبر کنم دلم. خب منم کنم بگم. این زیتونه که هسته نداره، وسطش فلفل دلمه‌ای قرمزه. شاید اینجا از این کاپیا گذاشته باشن. فلفل ترکی قرمز بلنده. خیلی خوشگل شد. آره. خوشم اومد. خب شما چیکار کردی؟ دیگه گفتی که شما زحمت تو گفتی منم سریع. خب اینا رو من برم. نریزه. نمیریزه. دیدین دوستان قشنگ ببینید تا نریخت. و اما بریم سراغ سوالی که دوستان پرسیده بودن که چرا یه دونه بچه آوردین؟ مشکل کجا بوده و چرا بیشتر نیاوردین؟ اصلا هیچ مشکلی وجود نداشته دوستان. چیزی که ما بهش اعتقاد داریم اینه که کمیت اصلا مهم نیست، چیزی که مهمه کیفیته. یعنی اینکه شما یه دونه بچه داشته باشید، 2 تا بچه داشته باشید، 4 تا بچه داشته باشید و اینها تعدادش اصلا مهم نیست. اون تعداد بچه‌ای رو که شما به دنیا میارین باید بتونین تو بهترین حالت ممکن این رو بزرگش کنید، رشدش بدین، وارد جامعهش بکنین. حالا یکی شرایطش رو داره، یکی میاره، یکی شرایطش رو داره 6-7 تا بچه میاره. مهمش اینه که شما 6-7 تا، حالا یه قصه یادم افتاده الان براتون تعریف میکنم. مهمش اینه که شما بچه‌ای رو که به جامعه تحویل میدین برای جامعه مفید باشه. نکته اصلیش اینجاست. واقعا همینه دیگه. این چیزی که هست هر انسانی. اجازه بده دوربینو بیارم. ببخشید خیلی دور بودی. من یک کتاب نوشتم به نام به زبان آدم. اتفاقا نامزد کتاب سال ایران هم شد این کتاب
توش برای بچه ها حالا به زبان نوجوانانه در مورد همین نوشتم که تو هر موقعیتی که هستی، هر چی که هستیم باید آدم باشی. آدم بودن از همه چی مهمتره. خب اینو برای بچه ها گفتیم، ولی واقعیت اینه که پدر و مادرها و نهاد خانواده به عنوان یه نهاد خیلی مهم اونه که یه جورایی مسیر بچه رو تعیین میکنه. و خب واقعا بعضی هم هستن که میتونن، شرایطی دارن، میتونن 2 تا 3 4 تا حالا هر چند تایی که هستن مشکلی نیست. 6 7 تا نمیدونم. گفتم چند تا بچه تعجب کردی؟ 6 7 تا 6 7 تا. توی کوچه مامان بزرگم، مامان بانو، یه همسایه‌ای بود، این 16 تا بچه داشت. 16 فتلیش کجا بوده؟ تو کل اون محله به 16 تایی ها معروف بودن اینا. 16 تایی. هر کی میخواد صحبت بکنه میگه 16 تایی. حالا نمیدونم دوستان 14 تا بچه به علاوه پدر و مادر 16 تا یا 16 تا بچه به علاوه پدر و مادر 18 تا. خلاصه به اینا میگفتن 16 تایی. خونهشون 3 4 تا خونه بالاتر از خونه مادر بزرگ من بود. ما هر موقع که رد میشدیم تو خونه اینا دیده میشد، همیشه خدا در خونهشون باز بود. خونه های اون محل اینجوری بودش که طبقه همکف چیز بود، پارکینگ بود، یعنی اتاق و اینا نداشت، یه پارکینگ خیلی بزرگ بود. اینا برداشته بودن اونجا رو به عنوان خونه استفاده میکردن. 16 تا آدم باید پارک بشه اونجا، خیلیه. بعضی موقع صبح که من از جلوی در خونه اینا رد میشدم، این در که باز بود از این سر سالن لاف دوشک پهن بود تا اون ته، دیگه تهش دیده نمیشد. بعد حالا چی؟ 2 تاشون تو باغچه بودن، 2 تاشون هم توی فضای سبزی بین ساختمونا اونورتر بودن، یه 3 تاشونم از پنجره طبقه اول آویزون بودن، 2 تاشون هم سر کوچه بودن، یه 3 4 تاشون هم قاطی رخت خوابا بودن. اصلا یه وضعی بود وقتی که از جلوی در خونه اینا رد میشدی هرچی میشمردی اینا 16 تاشون کامل میشد. مثلا پدر و مادر شب بنده خدا آمارگیری میکردن، مثلا تیک میزدن که کسی جا نمونده باشه. این هست آره. مثلا پسر بزرگی اگر که 37 8 سالش بود، اون بچه کوچولوه فکر کنم 4 5 سالش بود. اینجوری بود. تو تفاوت سنی خیلی زیادی اینا داشتن دور میزدن. عجیبه، خیلی عجیب غریب میشه. بعد صبح که میشد درمون میکرد بچه ها رو میریخت تو کوچه، شبم یه آمار میگرفت رو میداد تو. به نظر من اونجوری بچه آوردن خیلی راحته، ولی خب بچه ها هیچ آینده ای ندارن دیگه. حالا من یه چیزی بگم، باز به نظرم بیرون یا نزدیک میشه بگم. قدیم‌ترا تو فضایی که جامعه روستایی بود بیشتر، حتی جامعه شهری هم همینطور، بچه‌ها کمک دست پدر و مادرشون بودن، مخصوصا پسرها. حالا میگفتن اینقدر پسر دوست دارن، سر زمین کار میکرده. حلیش این بود که آره مثلا سر زمین میومده کار میکرده. حالا دخترم تو خونه کمک میکرده، ولی خب پسر خیلی بیشتر میومده براشون کار میکرده و اینها. برای همین بوده که هم بچه زیاد میآوردن و همین که خیلی هم دنبال پسر بودن. خب پسر میتونست بیاد کار کنه، ازش از 3 4 سالگی 5 سالگی هم ازش کار میکشیدن. یعنی اینطوری نبود که فکر کنید حالا وایس بزرگ بشه درس بخونه. خب خیلی وقت این تفلک‌ها درس هم که نمیخونن. اون شرایط بوده و واقعا با اون شرایط خیلی هم غیر منطقی نبوده. از این برم در نظر داشته باشید که اون موقع هنوز زمینداری اربابی بوده، یعنی زمین دست ارباب بوده و رعیت میومده کار میکرده. برای همین زمین هم هی تقسیم نمیشده، خورد نمیشده. اینم مشکلی نبوده. ولی دیگه تو دنیای امروز این شرایط خیلی سخته. 16 تا بچه؟ بله. من هرچی فکر میکنم اصلا معروفن تو اون محل، خیلی معروفن. معروف بودن دیگه. آره 20 سال پیش بود. 20 سال پیش بود. 16 تا دیگه. اصلا یه چیز وحشتناکی بود. از جلوی در خونه‌شون که رد می‌شدی، هر کدوم از درخت و پنجره و در و اینا همه آویزون بودن. دیگه تو روزگار الان عوض شده. من آمارایی که دارم مثلا از روستاها و اینها میبینم اونجاها هم همین شده، یعنی یه دونه 2 تا 3 تا بچه، بیشتر دیگه نیست. یعنی دیگه خیلی زیاد باشه 3 تا بچه است، بیشتر دیگه بچه ندارن. اصلا مشخصه همه چی 2 تا 4 تاست دیگه. طرف نگاه میکنه ببینه که اینقدر میتونه، شرایطش اینجوری هست، من اینقدر بچه میتونه بزرگ بکنه. خب اینا هم که آماده است. سیب زمینی رو دراری؟ دیگه دراریم دیگه. تو زغال نشده. از باد
سسشو بزنیم. آبیشنم بزنیم؟ بله حتما. این اورگانوه. آبیشن نداریم، آبیشنمون چیز گذاشت، پشه گذاشت. اینم از آبیشنمون. حالا زیتون؟ نه الان نوبت چیزه، کالباساست. ترکیب این پیتزا کامل دست خودتونه، هر چی که دوست داشتین میتونید توش بریزین دیگه. بخواد استیک بذارید روش یا اینکه بخواین قارچ بریزین توش، فلفل دلمه خرد شده بریزین توش و اینها کامل اختیاریه. بطریابو گذاشتی اول اونجا که دره بسته نشه؟ آره. چی میبینی؟ منو ببین کردی تو آشپزخونه اومدی اینجا داری کارتون میبینی؟ آره ببین اینجوریه. اون آهنگ قدیمی بودش میگفتش یه روز آقا خرگوشی رسید به بچه موشه، نمیتونم گفت کارت دارم. آره. ما کودک درونمون فعاله، بچه یه دونه داریم ولی خودمون کودکمون شیش قلوه. مزه است، خدای قشنگه، دوستش دارم. خرگوشه گفت آخ. حالا ما راجع به این تعداد خانوار اینا صحبت کردیم. یاد یه شعری افتادم از غلامرضا روحانی، مال دهه 40 و 50 شمسی هستش. یه شعری داره خیلی هم معروفه، مصرع اولیش: سپلشک آید و زن زاید و مهمان برسد، اما از قم برسد خالص کاشان برسد، تلگراف خبر مرگ عمو از تبریز، کاغذ مردن داییز خراسان برسد. چقدر بدشانس بوده بنده خدا. صاحب خانه و بقال گذر از دو طرف، این یکی رد نشده پشت سرش آن برسد، هر بلایی به زمین میرسد از دور سپهر، بهر ماتم زده ای بی سر و سامان برسد. اکبر از مدرسه با دیده گریان آید، عقبش فاطمه با ناله و افغان برسد، این کند گریه که من کفش ندارم در پای، آن کند ناله که کی چادر و تنبان برسد. گاه از عدلیه آید پی جلبم مأمور، گاه از نظمیه آژان پی آژان برسد. من در این کشمکش افتاده که ناگه میراب، وسط معرکه چون غول بیابان برسد. پول خواهد ز من و من که ندارم یک باز، هر که خواهد برسد این برسد آن برسد. دیگه گفته بود حالا که ما که داریم غرق میشیم دیگه فرق نمیکنه، هر کی میخواد بیاد بیاد. اینم شعر عیالواری غلامرضا روحانی بودش، در مورد یه آدم عیالوار بدشانس بود که خب داشت همینجوری بلا سرش میاد، از آسمون زمین براش میباری. به خدا. یه شعرم انوری داره که میگه هر بلایی که از آسمان آید، گرچه بر دیگری قضا باشد، بر زمین نارسیده میپرسد خانه انوری کجا باشد. لوکیشن میگرفته. بنده خدا آدم بدشانسی بوده، میگه نرسیده میپرسه که خونه انوری کجاست. دست درد نکنه. پیتزامون چی شد؟ رفته تو فر تا آماده بشه. نگاه کن. اوه چه به موقع رسیدی. به ببین داره قول میزنه لیلا.
بوی سیب زمینی چیز زغالی. آره سیب دیگه زمینی که ببین، تو زغال الان درست می‌کنه. آره. خمیر این پیتزا شده همون سیب زمینیه دیگه. آره عالی شده. خیلی خیلی بوی خوبی را انداخته تو خونه. نه، بابا. حالا بریم قاچش کنیم ببینیم چجوریه. دستسوزی. داغ، خیلی هم داغه. خیلی خوشمزه. با سیب زمینیش خوب میشه. امتحان کنم بهتون بگم چه طعمیه. چه عالیه. مزه سیب زمینی تنوری با پیتزا قاطی شده. دقیقاً. جاتون سبز واقعا خیلی خوش طعمه. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید و میدونم که نمکگیرش میشین. یه بار که درست کنید دفعه بعدم درستش میکنید. خیلی راحته. اینم از غذای امروز ما. امیدوارم درست کنید، داره هم بخورید. جاتون خالی. مرسی که همراهمون بودید. دوستتون داریم. هر جا هستین خوب و خوش و سلامت باشید. مراقب خودتون باشید. خداحافظ. خداحافظ. برم سراغ.